درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. در مورد اتفاقهایی که در ریست بزرگ جهانی در حال رخ دادن هست، طی 2-3 سال گذشته مباحثی رو در قالب توییت و استوری و بر صورت ویدیو خدمت شما عرض کردیم و در خیلی از مطالب گفته بودیم که پولهای خودتون رو از بانک خارج کنید و تلاش کنید تراکنش‌های بانکی کمتر انجام بدین و پولهای خودتون رو تبدیل به کالاهای اساسی، طلاهای کار کرده و کالا بکنید، کالاهایی که بتونه برای بشر نیازمنده. حالا میتونه مثلا از مواد غذایی باشه که به حال فاسد شدنی نیست، تا کالاهایی که مثلا راحت خرید و فروش میشه. بازی ها به سرعت در حال پیشرفت هستش. در روسیه هم ارز دیجیتال رونمایی شد و مورد استفاده عوام قرار خواهد گرفت و کارمزدهایی که روی این ارز دیجیتال قرار گرفته بشه، خیلی جالبه که یواش یواش اون سرمایه‌ای که من و شما داریم از همون گرفته میشه. و البته در این 2 روز تعطیلی که در ایران رخ داد، دیدیم که ساتنا و پایا هم کار نکرد و عملا شما محدود شده بود. یعنی شما اگر حساب کنید تمام سرمایه‌تون به عنوان سپرده در بانک ها باشه یا حتی به عنوان ارز دیجیتال باشه، با قطع شدن سیستم به حال اینترنتی و اطلاعاتی عملا شما هیچی نخواهید داشت. یعنی بیان به شما بگن مثلا 3 روز 4 روز سیستم های بانکی دچار حمله هکرها قرار گرفته و پول های شما فعلا قابل دسترسی نیست، یا مثلا کیف های الکترونیکی شما هک شده و مثلا شما نمیتوانید از اون ارزهای دیجیتالتون استفاده کنید. که در مورد ارزهای دیجیتال خیلی این اتفاقا رخ داد، ولی خب این 2 روز تعطیلی هم نمونه دیگه‌ای بودش که یک هشداریه برای کسانی که کماکان باور ندارن که جمهوری اسلامی هم برده نظام سلطه جهانی هست. این یک هشداری هست به شما که وقتی پولتون در قالب بانک هست، وقتی سندتون به واسطه دولت‌ها ارزش گذاری میشه، آنها مستقیم دیگر برای شما نیستن. حتی رو ملک شخصی شما هم تا 3-4 سال آینده تصمیم گیری خواهند کرد و خرید و فروش ها را محدود میکنن و اگر شما بخواهید برخلاف قوانین و مقررات اونها عمل کنید، میباید هزینه های هنگفتی بدین که عملا برای شما آنچنان ارزش مادی نخواهد داشت. برای همین باید بدونین، یعنی آنچه در گذشته میدونستین رو همه رو باید کنار بگذارید. با قوانین و قواعد جدید بازی در حال مبارزه هستیم، یعنی عملا ما داریم مبارزه میکنیم. باید قواعد رو بشناسیم و با این قواعد جلو بریم و بدونین چه بلایی داره سرمون میاد. حالا قبل از اینکه وارد بحث رو ادامه بدیم، این ویدیو رو ببینیم که خبری اومدش که 4 تا بانک استرالیایی نقدینگی خودشون رو کم کردن و عملا مشتری ها وقتی به بانک حضور پیدا میکنن پول نقد نیست. بعد ادامه بحث رو به حال پی میگیریم. Australia is slowly shifting towards being cash free. More than $1 billion worth of notes have disappeared from circulation in the past 12 months. It follows the Commonwealth Bank's decision to start trialling cashless branches across Sydney. Economists say a cashless society will hurt criminals on the black market, but will make life more difficult for the elderly who rely on notes and coins. عملا اینجا شما میبینید که میاد میگه 4 تا بانک بزرگ استرالیایی به مشتریشون پول نقد نمیدن و ماکسیموم $500 استرالیا میتونید شما پول نقد برداشت کنید. این یعنی چی؟ یعنی داریم به جامعه کشلس میرسیم، یعنی جامعه‌ای که پول نقد نیست، چیزی که مثلا در ایران هم رخ داده و در جزیره کیش عملا 99% مردم اون جزیره پول نقدی نیستش و اعداد رقم دیجیتال هستی که جابجا میشه. این خطر بالقوه‌ای هست برای کسایی که برای کسایی که مثل من و شما، حالا من و امثال من هستن که سرمایه آنچنانی ندارن، زیاد مورد بحث قرار نمیگیره. برای کسایی که به هر صورت سرمایه خودشون به عنوان پسنداز در بانک ها گذاشتن، باید دقت کنن. به زودی دسترسی به این سپرده ها عملا از دسترس شما خارج خواهد شد و طبق ضوابطی قرار خواهد گرفت که تراکنش و مالیات هایی به این سودهای سپردتون قرار میخوره که عملا پولهای شما رو هر روز بی ارزش و بی ارزش‌تر میکنه. و وقتی جامعه از نقدینگی خالی بشه، یعنی چی؟ یعنی شما قدرت انتخاب ندارید. به شما میان یه بونی میدن،
جای پولتون، میگن شما میتونید در 1 ماه از این بن استفاده کنید و شما اگر بخواید اون بن رو تبدیل کنید مثلا به دلار یا تبدیل کنید به طلا، کارمزدهای هنگفتی ازتون کسر میشه. الان دوستانی که در فضای مجازی ترید میکنن و احساس خودشون تریدر گذاشتن و احساس میکنن دارن آپولو هوا میکنن، میدونن شما مثلا بیت کوین رو تبدیل به تتر میکنید، تتر رو تبدیل به اتریوم میکنید، اتر رو تبدیل به پرفکت مانی میکنید، اینا همش کامیشن کم میشه. اون کامیشن کجا میره و چه جوری میشه؟ این همون سرطانی هستش که برای سرمایه‌ای من و شما در نظر گرفتن و این هی کم و کمتر میشه و این یک واقعیتی هستش که باید بهش دقت کنیم. گفتم در ایران هم به زودی این قضیه رخ خواهد دادش، همونطور که در روسیه رخ داده. ایران یکی از کشورهایی هستش که تمام مسائلی که در سطح کلان جهانی قرار بود آزمایش کنن در داخل ایران پیاده سازی کردن و امتحان کردن و نتایجش رو، کیفیتش رو بررسی کردن و تونستن در کشورهای دیگه اجرا کنن. توی یک بحثی در یک لایوی شرکت کرده بودم و خیلی حرفای جالبی زده میشد که هیچ کدوم ایرانی نبودن که حالا بگین تعصبی نسبت به حکومت داشته باشن. گفتن اتفاقاتی که در سال 1401 سر مهسا امینی افتاد یک آزمایشی بود برای نظام سلطه جهانی که بتواند چگونه از بحران‌ها عبور کند، به واسطه اون دوربین‌های نظارتی و به واسطه قطع اینترنت بتوند از بحران‌ها عبور کنه. نمونهش در فرانسه هم رخ داد، چون به هر صورت وقتی که تا مردم تا هر بلای سرشون بیاری هیچ اتفاقی براشون نمیفته. یعنی اصلا در مورد دموکراسی، آزادی، همه چیز بگو این قضا فاسده، هیچ اتفاقی براشون نمیفته، ولی پولشون رو که بگیر صداشون در میاد. برای همین برای حذف سرمایه من و شما به عنوان قورباغه پز عمل میکنن. یواش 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 شما رو، پولهای شما رو به واسطه تراکنش‌های مختلف و مالیات‌های مختلف آب میکنن. این قضیه خیلی وقتی شروع شده با ایجاد مثلا نمونه برندینگ، برندهای مختلف شما رو مجبور میکنن و تبلیغ کردن فضای مجازی باعث میکنن که شما پول خودت رو هزینه برندهای مختلف کنید. مثلا گوشی آیفون 13 میاد 14 میره 14، شما هر دفعه باید ضرر کنید. شما اگر دقت کرده باشین یک آیفون که میخرین $1100، سال بعد بخواید بفروشین شاید $700 شما بخرن، شما باید $400 دوباره بذارین روش ایران جدید بخرین. حالا سامسونگ اینا فرق نمیکنه. این یک واقعیتی هستش که بشر یواش یواش به یه جایی میره که ما داریم میریم به حالت یک کمونیستی سابق. یعنی مجمع جهانی اقتصاد نهایتا ما رو به یک کشور، به یک جهان کمونیستی تبدیل خواهد کرد که بشر توسط به بشر یک خونه‌ای میدن، یک محل، یک زندانی میدن، فعالیتاش مشخصه، غذاش مشخصه، داروش مشخصه و انسان‌ها تا یک زمانی که زندن به اون گونه زندگی خواهند کردش. و اتفاقایی هم که داره میفته باعث میشه که هر روز مردم وابسته تر بشن به دولت‌ها و این مجموعه اتفاقها در همه عرصه‌ها، یعنی در عرصه سیاسی، اقتصادی، اجتماعی و حتی هنری تسریع میکنه روند رسیدن به ریست بزرگ. یعنی ریست بزرگی که از 2010 تا 2020 برنامه‌ریزی شد، از 2020 وارد فاز اجرایی شد با اپیدمی کرونا و تا 2030 عملاً پیش زمینه‌های رسیدن، وارد شدن به فاز بعدی باید پیاده بشه. به هر صورت حذف ماشین‌های بنزینی، تعدیل نیروی کار. حالا می‌بینیم که تو ایران به واسطه حجاب میگن نیروهای کار رو تعدیل کنین، چرا؟ چه می‌دونم بد حجابن. یا تعطیلی کارخانه‌ها که خیلی از واحدهای صنعتی امروز برقاشون قطع میشه و عملاً باعث خواهد شد که تولید در سطح جهانی بیاد پایین، چون دیگه انسان طبق الگوریتم سند 2030 مثلا شما در سالی 3 تا لباس، 3 تا دست لباس بیشتر نمیتونید بخرید، نه بودجه‌شو دارین نه اجازه دارین به خاطر اون رد پای کرمارتون. شاید سالی 1 بار سفر بتونید بخورید، شاید گوشت حیوانی به عنوانش براشون آرزو بشه، میوه ارگانیک آرزو بشه. اینها برای عوام باور کردنی نیست. مثل قضیه کرونا که فکر می‌کردن مجمع جهانی اقتصاد و سازمان بهداشت جهانی دوستشون هستن و عاشق چش ابروش هستن که واکسن مجانی بهشون بدن و امروز می‌بینیم ساید افکت‌های واکسن مدرنا و فایزر و این چینی‌ها و روسی‌هایی که دادن داره بروز میده. کسانی که 2 دوز 3 دوز و بیشتر زدن روز خوش نخواهند دید و هر روز مریض هستن و اینها اگر برن و آزمایش‌های لازم رو ببرن می‌بینن چه بلایی سر بدن خودشون رو آوردن. و هر صورت این مسئله رو باید بدونید. همونطور که قبلا هم گفتم از این فضای مجازی که محدود هست و به زودی سانسور خواهد شد استفاده کنیم برای آگاهی و برای کند کردن این عمل.